أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمؤمنین ایده الله تعالی به نصر العزیز پس از خواندن شهادتین و استعاذه و سوره فاتحه فرمودند: ذکر خیر حضرت عمر رضی الله عنه جاری است. امروز نیز در همین راستا مطالبی عنوان خواهم کرد. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می فرمایند درباره حضرت عمر در روایتی نقل شده است که وقتی او به بنا به فرمان حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یهودیان و مسیحیان را از یمن بیرون کرد، از آنها زمین‌هایشان خریداری کرد. آن حضرت می‌فرمایند زمین یمن که تحت تصرف مسیحیان و یهودیان بود خراجی بود، یعنی صاحب آن نامسلمانی بود. اما وقتی حضرت عمر این زمین را از یهودیان و مسیحیان گرفت و از جزیره عرب بیرونشان کرد، قیمت آن زمین را با وجود این که آن خراجی بود و اصولاً دولت صاحب آن تلقی می‌شد به آنها پرداخت کرد و از آنها را به زور تصاحب نکرد. در فتح الباری شرح صحیح بخاری این روایت نقل شده است که یعنی یحیی بن سعید روایت نقل می کند که حضرت عمر مشرکان و یهودیان و مسیحیان نجران را تبعید نمود و زمین‌هایشان و باغ‌هایشان را از آنها خرید. معلوم است که زمین یهودیان نمی‌تواند عشری باشد، چون زمین عشری آن است که صاحبش مسلمانی باشد. لذا این موضوع اصلاً پیش نمی‌آید که آن از یهودیان خریده شود، پس به یقین آن زمین خراجی بود، چنانکه زمین هند را خراجی می‌نامند. اما حضرت عمر رضی الله عنه آن زمین را به دلیل اینکه خراجی است دولت را صاحب آن قرار داده و به زور تصاحب نکرده، بلکه آن را از آنها خریداری نمود. شاید یکی بگوید که این زمین شاید نه خراجی بود نه عشری، بلکه از انواع دیگر زمین بود. این تصور کاملا بهوده و نشانگر ناآشنایی از شریعت اسلامی است. در اسلام غیر از خراجی و عشری هیچ نوع دیگر زمین وجود نداشت، اما در هر دو صورت حضرت عمر متصرفان آن را صاحب آن زمین قرار داده و از آنها آن را خرید. حضرت مسلم موعود یا زمین های اهل نجران خراجی بود یا عشری بود، ولی حضرت عمر اما در هر دو صورت حضرت عمر متصرفان آن را صاحب آن زمین قرار داد و از آنها آن را خرید. حضرت مسلم موعود با ذکر ممانعت بردهگیری به جز اسیران جنگی می فرمایند، خداوند متعال می فرماید
تریدون عرض الدنیا، که ای مسلمانان آیا میخواهید همانند مردم دیگر افراد ملت‌های بیگانه را برده بگیرید و قدرت و طاقت خود را بیفزایید؟ والله یرید الاخره، در حالی که خداوند متعال نمیخواهد که از دنیا پیروی کنید، بلکه میخواهد شما را توفیق بدهد که به آن فرامین عمل کنید که به لحاظ عاقبت برایتان بهتر باشند و در جهان آینده برایتان موجب جلب رضایت و خوشنودی خدا بشوند و برای کسب رضای الهی و عاقبت به خیری همین دستور برایتان بهتر است که به جز اسیران جنگی که در جنگ به اسارت گرفته شوند هیچ کسی دیگر را اسیر و برده نسازید. گویی در اسلام اجازه نیست که غیر از اسیران جنگی هیچ نوع دیگر مردم به اسارت گرفته شوند. در اوایل به این دستور اسلام به شدت عمل می شد. باری در دوران خلافت حضرت عمر رضی الله عنه هیئتی از یمن در خدمت آن حضرت آمد و شکایت کرد قبل از اسلام مسیحیان ما را به زور برده ساخته بودند وگرنه ما قبیله آزاد بودیم، پس ما را از این بردگی آزاد کنید. حضرت عمر رضی الله عنه فرمود اگرچه این مسئله مربوط به قبل از اسلام است، اما باز هم من در این باره تحقیق میکنم. چنانچه سخنتان درست ثابت شد بلا فاصله از بردگی رهایی می‌یابید. حضرت مسلم موعود با بیان مقایسه بین عملکرد دولت‌های اروپا و دولت اسلامی می‌فرماید این تعالیم اسلام بود که طبق آن حضرت عمر عمل کرد، ولی در مقابل این در اروپا چطور عمل می‌شود؟ دولت‌های آنجا برای پیشرفت در تجارت و زراعت تا اوایل قرن 19 بردگی را ادامه دادند. در این امر شکی نیست که از تاریخ اسلام هم یک نوع بردگی غیر اسلامی معلوم می شود، اما با وجود آن در دولت‌های اسلامی هیچ این چنین مثال یافت نمی شود که توسط بردگان در سطح کشوری در زمینه تجارت یا صنعت پیشرفت شود. در اسلام هیچ این چنین تصوری وجود ندارد. باری در دوران حضرت عمر در مدینه و اطراف آن قحطی شدید آمد و در آن ایام وقتی باد تندی می‌وزید خاک همچون خاکستر بلند می‌شد و به همین سبب نام آن سال را عام الرماد نامیدند. آف بن حارث از پدر خود روایت می‌کند که این سال را عام الرماد بدین علت نام داده بودند که در آن تمام زمین به سبب عدم باران سیاه گشته همچون خاکستر شده بود و این وضع تا 9 ماه ادامه داشت. حزام بن هشام از پدر خود روایت میکنند که در 18 هجری وقتی مردم از حج بازگشتن به شدت رنج و سختی دیدند، در کشور خشکسالی حاکم شد، 4 پایان مردند و مردم هم از گرسنگی نگرفتند تا این حد که آنها استخوان‌های پوسیده را پودر می‌کردند و آن را در آب ریخته و می‌خوردند و موش‌ها و غیر را از سوراخ‌هایشان پیدا می‌کردند. از حضرت ابن عمر روایت نقل شده است که در عام الرماد حضرت عمر بن خطاب به حضرت عمرو بن عاص این نامه نوشت: بسم الله الرحمن الرحیم. از بنده خدا عمر امیرالمؤمنین به طرف عاص بن عاص: بر تو سلامتی باد، اما باد آیا مایلی که من و این مردم را که در کنارم هستند در حال مرگ ببینی و تو زنده بمانی و آنهایی که در کنارتند هم زنده بمانند؟ آیا کسی هست که کمک کند؟ و سپس 3 بار نوشت کمک کمک کمک. در پاسخ به این نامه حضرت عمرو بن عاص نوشت: بسم الله الرحمن الرحیم. غیر از خدا هیچ کسی سزاوار پرستش نیست به طرف بنده او، اما بعد همانک
کمک گوی به شما رسیده است، لطفاً کمی منتظر بمانید. من کاروانی از شتران را به سوی تان میفرستم که یک شتر آن پیش شما خواهد بود و آخرین شتر آن نصف من. یعنی این کاروان بسیار بزرگی بود و صف بسیار طولانی خواهد بود. والی مصر عمرو بن عاص 1000 شتر حامل غلات و حبوبات را فرستاد و لباس جدا از آن بود. والی شام حضرت امیر معاویه 2000 شتر حامل غلات فرستاد و لباس و غیر فارغ از این بود. هنگامی که اولین کاروان رسید، حضرت عمر بن خطاب به حضرت زبیر بن عوام فرمود کاروان را به سوی بادیه نشینان و روستاییان بفرستی، آن را اول بین آنها تقسیم کن. به خدا بعید نیست که به جز هم نشینی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم هیچ چیزی بهتر از این پیدا نکرده باشید. از گونی های آن لحاف بسازید تا مردم از آن استفاده بکنند و شترها را برایشان ذبح کنید تا از گوشت آن بخورند و روغن را با خود ببرند. اگر آنها بگویند که ما منتظر باران میمانیم، شما نباید منتظر بمانید. آنها باید آرد را بپزند تا این که خداوند متعال برایشان دستور فرج و گشایش داد، یعنی اجاقشان روشن شود و آنان غذا بخورند و کمی برای آینده هم ذخیره نمایند. حضرت عمر غذا تهیه میکرد و جارچی اعلام میکرد کسی که میخواهد در هنگام پختن غذا حاضر شود و غذا بخورد و حتما این کار را بکند و کسی که مایل باشد غذا برای خود و خانوادش ببرد او نیز بیاید و ببرد. غذایی که آماده میشد، حضرت عمر نان سرید را تکه تکه میکرد و آن را در غذایی که آماده میشد میریخت و به مردم میداد. نان سرید نانی بود که به همراه آن خورشت زیتون بود که سری در دیگها آماده میکردند. شترها را ذبح میکردند و حضرت عمر هم در کنار مردم دیگر غذا میخوردند چنان که آنها میخوردند. عبدالله بن زید بن اسلم از پدر بزرگ خود اسلم روایت میکند که حضرت عمر در ایام قحط به طور متوالی روزه گرفت و در ایام عام الرماد در هنگام غروب نزد حضرت عمر نان سرید آورده میشد. نانی که در روغن زیتون میریختند روزی شتر را ذبح کرده و به خورد مردم دادند و بهترین گوشت شتر را که شامل تکه های کوهان و جگر بود برای حضرت عمر آوردند. حضرت عمر پرسید این گوشت را از کجا آوردید؟ پاسخ دادند که این از آن شترهاست که امروز ذبح کردیم. حضرت ابراز تأسف نمود و گفت افسوس من چقدر مسئول بدیم که بهترین گوشت را خودم بخورم و مردم را گوشت نامرغوب بدهم. این ظرف را بردار و برای ما چیزی غیر از این بیار. پس نان و روغن زیتون آورده شد. حضرت عمر به دست خود نان را تیکه تیکه کرد و از آن سرید آماده نمود و سپس خطاب به برده خود فرمود ای عرفا، خدا خیرت بده، این ظرف را در سمک به خانواده آنجا بده. سمک نخلستانی نزدیک مدینه بود که صاحب آن حضرت عمر بود و وی آن را وقف کرده بود. حضرت عمر فرمود که از 3 روز من چیزی برایشان نفرستادم و گمانم آنها گرسنه‌اند، پس این غذا را به آنها بده. از حضرت ابن عمر مروی است که در ایام قحط حضرت عمر کاری جدید شروع کرد که سابقه ای نداشت و آن این که وی پس از اقامه نماز عشاء به خانه خود می رفت و تا نیمه شب به طور مدام نماز نافله می خواند و سپس بیرون می آمدن و اطراف مدینه سرکشی می کرد. شبی نزدیک به وقت سحر می شنیدم که او می خواند که ای پروردگارا، امت محمد صلی الله علیه و آله و سلم را به دست من به هلاکت نرسان. محمد بن یحیی بن حبان تعریف میکنند که در ایام قحطی باری برای حضرت عمر نانی آغشته به روغن حیوانی آورده شد. حضرت یک بادیه نشین را نزد خود فراخواند و او در کنار آن حضرت نشسته و شروع به خوردن غذا کرد.
او تند از گوشه های ظرف و روغن حیوانی را میخورد. حضرت عمر به او فرمود چنان میخوری که گویی هیچگاه روغن حیوانی را ندیدید. بدون شک من از چندین روز نه هیچ روغن حیوانی و نه زیتون خوردم و حتی کسی را ندیدم که اینها را بخورد. پس از شنیدن این سخنش حضرت عمر سوگند خورد که تا مردم مثل قبل خوشحال نشوند لب به گوشت و روغن حیوانی نمیزنند. ابن طاووس از پدر خود روایت میکند که پس از آن حضرت عمر نه گوشت خورد و نه روغن حیوانی تا اینکه مردم خوشحال شدند و به سبب نخوردن روغن حیوانی و تنها استفاده از روغن شکم آن حضرت غرغر میکرد و حضرت خطاب به شکم خود میگفت هر چقدر میخوای غرغر کنی به خدا قسم به تو هیچ چیز دیگر داده نمیشود تا اینکه مردم خوشحال شوند و دوباره مثل قبل غذا بخورند. ایاز بن خلیفه تعریف میکنند که من حضرت عمر را در سال قحطی دیدم، رنگش سیاه شده بود و در حالی که قبل از آن رنگش سفید بود. پرسیدن که این چطور اتفاق افتاد. راوی تعریف میکند که حضرت عمر یک عرب بود و آنها روغن حیوانی و شیر میخوردند و هنگامی که قحطی شد آنها این چیزها را بر خود حرام نمودند تا اینکه مردم خوشحال شوند. حضرت عمر با روغن غذا خورد، در اثر آن رنگش تبدیل شد و وقتی که گرسنگی مفرط کشید این رنگ بیشتر شد. اسامه بن زید از پدر بزرگ خود روایت نقل می‌کند که ما می‌گفتیم که اگر خداوند متعال قحط را برطرف نکند حضرت عمر از نگرانی مسلمانان می‌میرد. زید بن اسلم از پدر خود روایت می‌کند که در ایام قحطی مردم از تمام عرب به مدینه آمدند. حضرت عمر به مسئولان دستور داده بود که تدارک اسقان و غذای مردم دیده شود و او اصحاب مختلف را موظف نموده بود که اخبار هر لحظه از هر چهار سوی مدینه را در هنگام غروب او برسانند. تمام اخباری از صبح الی غروب به آن حضرت داده می شد. در مناطق مختلف مدینه افراد بادیه نشین آمده بودند. شبی وقتی که مردم غذا خورده بودند حضرت عمر دستور داد که این افرادی که به همراه ما غذا خوردند تعدادشان را بشمارید. پس تعدادشان را شمردند و آنها نزدیک به 7000 نفر بودند. و سپس فرمود کسانی که نیامدند و بیماران و کودکان را نیز بشمارید. وقتی شمردند تعدادشان 40000 نفر بود. پس از این چند روز این تعداد بیشتر شد. با شمارش کردن و تعداد کسانی که به همراه حضرت عمر غذا خوردند 10,000 و تعداد کل افراد 50,000 شد. واسه به همین منوال ادامه داشت تا اینکه خداوند متعال باران فرستاد. وقتی باران آمد دیدم که حضرت عمر به مسئولان خود دستور داد که برای مردم تدارک بازگشتشان به وطنشان را ببینید و برایشان غلات و مرکبها را فراهم سازند. راوی میگویند که دیدم حضرت عمر شخصا برای بدرکه آن مردم می اومد. هنگامی که اوضاع خوب شد و باران بارید آنگاه حضرت عمر به مردمانی که حضرت راف به سبب گرسنگی به مدینه آمده بودند چون در اینجا به آنها غذا داده می شد دستور داد که به خانه خود باز گردید و در آنجا زحمت بکشید و زمین‌های کشاورزی خود را آباد کنید. در تاریخ طبری درباره پایان این قحط نوشته شده است که شخصی رؤیا دید و در آن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله به دعا متوجه ساختند. آنگاه حضرت عمر بین مردم اعلام نمود که نماز استسقا خوانده شود و افسود مصیبت به منتهای خود رسیده است و اکنون انشاءالله رو به پایان است. ملتی که توفیق دعا پیدا کرد آن نشانگر این است که مصیبتشان مرتفع می شود. سپس وی به استانداران شهرهای دیگر نوشت که برای مردم مدینه و اطراف آن نماز استسقا بخوانید چون برای آنها مصیبت به منتهای خود رسیده است. سپس حضرت عمر مسلمانان را برای خواندن نماز استسقا در میدان جمع کرد و به همراه حضرت عباس به آنجا رسید و اول به طور مختصر خطابه ای ایراد کرد و سپس نماز اقامه نمود و آنگاه دو زانو نشست و شروع به دعا کرد.
اللهم ایاک نعبد و ایاک نستعین اللهم اغفر لنا وارحمنا وارحمنا. پروردگارا ما فقط تو را میپرستیم و فقط از تو کمک میجوییم. پروردگارا از ما راضی بشه. بعد از این وی برگشت. هنوز به خانه ای نرسیده بود که میدان به سبب باران تبدیل به حوض شد. چیب که یک روایت حضرت عمر دعا کرده عرض کرد که ای خدا، هنگامی که در عصر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دوچار خشکسالی می شدیم، ما به واسطه نبی تو برای باران دعا می کردیم و تو بر ما باران می باریدید. امروز ما به تو واسطه نبی صلی الله علیه و سلم تو می دهیم که این خشکسالی را از میان بردار و بار ما باران نازل کن. پس هنوز مردم از آنجا برنخواسته بودند که باران شروع کرد به باریدن. عبدالله بن ابراهیم در باب این که چه کسی در مسجد نبوی فرش را پهن کرد ذکر کرد. نخستین مردم روی کف مسجد یا بر خاک نماز را می‌خواندند و پیشانی هایشان خاک‌آلود می‌شد. بعد از این پهن کردن فرش رواج یافت. در این مورد از عبدالله بن ابراهیم روایت است که از حضرت عمر اولین کسی بود که در مسجد نبوی فرش را پهن کرده. اولین کسانی وقتی سرشان را از سجده بلند می‌کردند دستهای خودشان را تمیز می‌کردند. آن وقتی ایشان دستور داد تا فرش ها گسترانیده بشوند. آن فرش ها از مقام عقیق آورده شدند در مسجد نبوی پهن کردند. عقیق نام یک وادی است که مساحت آن از جنوب غرب مدینه تا شمال غرب بر 1.5 کیلومتر گسترده است. میگویند که وادی خیلی پهناور است. در سال 17 هجری در عصر حضرت عمر مسجد نبوی گسترش داده شد. از حضرت عبدالله بن عمر مروی است که در دوران پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مسجد نبوی از خشت‌های خام ساخته شده بود و با برگ و شاخه ها مسقف بود و ستون آن تنه درخت خرما بودند. حضرت ابوبکر آن را بر حالش گذاشت و هیچ تغییر و گسترش نداد. حضرت عمر با سازی آن را کرد و گسترش داد، اما هیئت و ساختار آن را تغییر ندادند و مثل ساختار قبلی آن را بنا کرد. سقف مثل قبل مشتمل بر برگ‌های درخت خرما بود و او فقط ستون چوبی را نصب کرد. حضرت عمر رضی الله عنه در سال 17 هجری ساخت مسجد را به پایان رساند. پس از این توسعه مساحت مسجد 100 زر یعنی تقریباً 50 متر بیشتر و 140 زر که مصادف است و تقریباً متر شد. از این روایت برمی آید که در دوران حضرت ابوبکر مسجد نبوی همان بوده است که در زمان حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بود، اما با سازی حضرت عمر این مسجد بسیار گسترش یافته بود. از حضرت ابو سعید خدری روایت است که حضرت عمر دستور داد که با سازی مسجد نبوی تدارک دیده بشود تا مردم از آب به باران محفوظ بمانند، تا هم از آرایش و زیبایش رنگارنگ خودداری کرده بشود، چون همین تزیین انسان را دچار مصائب می‌کند. حضرت عمر قناعت را پیشی کرد و مسجد را بر همان ساختار استوار کرد که در دوران پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود و در جریان گسترش دادن مسجد نبوی خانه‌های متصل را به دست بیاورند که در جوانب شمال، جنوب و غرب بودند. بعضی از مردم با رضایت و رغبت خودشان زمین‌های خود را برای بنای مسجد هبه کردند و برای به دست آوردن قسمتی از زمین حضرت عمر روش ابهام و تحریض مالی را اختیار کرد. بدین روش قسمتی از زمین خرید کرده شامل مسجد کرد. در عصر حضرت عمر کار سرشماری آغاز شد و یا وی این کار را کرده و محرک سیستم جیره‌بندی غذا نیز او بود. در این مورد حضرت مسلم موعود نوشته است که انتظام و انصرام دولت اسلامی چطور انجام می شد و کدام تغییراتی رخ دادن در امور اداری، چه چیزهایی تازه اتخاذ
شدند. او می نویسند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله وقتی به مدینه تشریف آوردند این اولین کار را کردند که صاحبان ملک و املاک را با کسانی که ملک و املاک را نداشتند در پیمان برادری بستند. انصار صاحب اموال و دارایی بودند و مهاجرین کی داشتند. پیامبر اکرم مهاجر و انصار را در پیمان برادری بستند و یکی از صاحبان ملک و املاک را با یکی از کسانی که ملک و املاک را نداشتند در پیمان برادری بستند. بعضی افراد اینقدر در این مساوات پیش رفتند که پول که چیزی نیست. آنها اگر 2 همسر داشتند در خدمت برادر مهاجر خود این پیشنهاد دادند که به خاطرش یکی از همسر خود را طلاق میدن تا با همسرش ازدواج کند. این اولین نمونه مساوات بود که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله پس رسیدن به مدینه برقرار نموده بودند، چون در حقیقت اساس دولت در مدینه نهاده شده بود. در آن دوره زیاد اموال و ثروت نبود. همین راه بود که ثروتمندان و تهیدستان به روشی با یکدیگر پیوند داده بشوند که هر شخص بتواند برای خوردن چیزی را پیدا بکند. علاوه بر این به موقع یک جنگ نیز پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله این روش را اختیار کردند، هر چند صورت آن را تغییر دادند. به موقع یک جنگ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله مطلع گشتند که بعضی از مردم برای چیزی برای خوردن ندارند یا اگر دارند مقدار آن خیلی اندک است و بعضی ها به اندازه کافی اشیا را دارند. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله متوجه این وضعیت شدند ایشان صلی الله علیه و سلم فرمودند هر کسی که چیزی داشته باشد باید آن را بیاورد و در یک مکان جمع بشوند. پس تمام اشیا آورده شدند و ایشان جیره را تعیین نمودند. گویی اینجا نیز همان روش به کار برده شد که به هر کس باید غذا داده بشود. تا زمانی که ممکن بود همه جدا جدا می‌خوردند، اما وقتی این امر محال گشت و این خطر داشت تهدید می‌کرد که بعضی از مردم گرسنه خواهند ماند، آن وقت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که دیگر مجاز نیست که جداگانه بخورید. اکنون همه از یک مکان غذای یکسان دریافت خواهند کرد. این تصمیم به مناسبت شرایط گرفته شد. نظریه سوسیالیسم و کمونیسم احداث نشده بود. به هر حال اصحاب میگویند که بر این دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به ما به سختی عمل کردیم که اگر حتی یک خرما هم می داشتیم گرفتن آن به عنوان بددیانتی محسوب می شد و تا زمانی راحت نمی شدیم که آن را داخل انبار نمی کردیم. این مثال دوم بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نشان دادند. تا زمانی که اوضاع بر این روال بودن این روش هم این طور ادامه پیدا کرد و این نمونه بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برقرار نمودند. سپر در عصر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اموال و ثروت ارزان شد و خداوند متعال گنجینه‌های برای اسلام باز کرد. اما خواسته خدا این بود که بعد از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در این مورد یک سیستم مفصل مترجم شود تا مردم نگویند که این ویژگی مخصوص به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود. کسی دیگر نتواند این نظام را برقرار بکند. وقتی اموال و ثروت زیاد شد نظام قدیمی جاری شد، اما خداوند تدارک این کار را نیست دید که باید بعدا نیز این سیستم رایج بشود. این کار چطور صورت گرفت؟ او می نویسد یک طرف خداوند متعال از دستشان یک الگو برقرار کرد، به طرف دیگر به محض این که مهاجرین به مدینه برسند انصار املاک خود را به مهاجرین پیشکش کردند. مهاجرین گفتند که آماده نیستیم که رایگان این زمین ها را تحت تصرف خود در بیاوریم. ما بر این زمان ها به عنوان زاره کار میکنیم و سهم شما را به شما واگذار میکنیم. اما این از طرف مهاجرین به محض اظهار عذاب. انصار در واگذار کردن املاک خود مسامحه نکردند. این مثال این است که اگر دولت جیره بدهد اما کسی آن جیره را نپذیرد، دولت مقصر این امر نیست. این گفته می شود که دولت جیره را تعیین کرده بود، اما این مربوط به آن شخص است که بگیرد یا نگیرد. به این طور انصار همه چیز را تحویلشان باز کردند. این موضوع دیگر است که مهاجرین ناپذیرفتند. پس عملا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این کار را در حین حیات خود شروع کرده بودند. حتی وقتی شاه بحرین به اسلام گروید، ایشان صلی الله علیه و سلم بهش دستور دادند که کسانی که از اهلیان کشور تو برای امرار معاش
زمین ندارند باید به هر یک از آنان برای امرار ما 14 درهم و لباس بدهد تا آنها در حال گرسنگی و برهنگی زندگی نکنند. بعد از این ثروت و اموال برای مسلمانان ارزان گشتند، چون تعداد مسلمانان اندک بود و مال بسیار. بدین دلیل در آن زمان نیاز به طرح قانون جدید نبود و احتیاجها برآورده میشد. قاعده این است که وقتی خطر تهدید بکند آن وقت قانون طرح بشود. وقتی خطری در کار نبود این امر مربوط به دولت است که آن قانون را وضع بکند یا نکند. ضمناً این امر را بازگو کردم. موضوعی که میخواهم مطرح بکنم این است که بعد از درگذشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله چطور این سیستم متداول گشت. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به رحمت خدا پیوستند و مسلمانان در مناطق مختلف جهان شروع به گسترش می‌شده، در اون زمان اقوام دیگر نیز به اسلام گرویدند. عرب‌ها مثل یک گروه و یک قوم بودند و آنها با هم رعایت مساوات نیز می‌کردند و وقتی اسلام به مناطق مختلف جهان رسید و اقوام مختلف شروع به اسلام آورد، برایشان تأمین نیاز غذا خیلی سخت. پایان کار حضرت عمر سرشماری تمام افرادی را کرد و سیستم جیره را راه انداخت که تا عصر بنو امیه ادامه پیدا کرد. تاریخ نویسان اروپایی می‌پذیرند که نخستین سرشماری از دست حضرت عمر رضی الله عنه صورت گرفته و آنها این امر را نیز قبول می‌کنند که حضرت عمر این اولین سرشماری بدین خاطر نکرد که از رعیت ثروتشان بر بیاید، بلکه هدف این بود که تأمین نیاز غذایشان برآورده شود. دولت قصدشان از سرشماری این می باشد تا مردم قربان بشوند و خدمت ارتشی را انجام بدهند. اما هدف حضرت عمر از سرشماری این نبود که قربانی مردم بشوند، بلکه قصد و نیت وی این بود که شکمشان سیر بشود، متوجه این امر بشوند که تعداد مردم چند است، چقدر تدارک غذا باید ببینند. پس بعد از سرشماری تمام مردم طبق یک سیستم تعیین شده غذا را دریافت می‌کردند و برای تأمین نیازهای باقی مانده همواره چند تبول به آنان پرداخته می‌شد و این کار با چنان دقت انجام داده می‌شد که وقتی در دوران حضرت عمر کشور شام تسخیر شد و از آنجا روغن زیتون فراوان رسید و هر کسی سهم روغن زیتون را شروع به دریافت کرد، باری حضرت عمر به مردم گفت از خوردن روغن زیتون شکم من باد می‌کند. سهمی از این روغن نصیب حضرت عمر نیز میشد. وقتی من روغن زیتون را بیشتر میخورم شکمم باد میکرد. به من اجازه بدید که از بیت المال به مقدار همون قیمت روغن بگیرم، چون زیتون برای سلامتی من مفید نیست. پس این اولین گام بود که در اسلام برای تأمین نیازهای مردم برداشته شد و روشن است که اگر این سیستم برقرار بشود بعد از این احتیاج به سیستم نظام دیگری نیست، چون مسئولیت تمام نیازها کشور به عهده دولت خواهد بود. مسئولیت خوراک، غذا، پوشاک، نوشیدنی، آموزش، درمان بیماری‌هایشان و ساخت خانه برای اقامتشان به عهده دولت اسلامی خواهد بود و اگر این نیازها برآورده می‌شوند احتیاج به هیچ نوع بیمه نیست. مردم بدین سبب بیمه میکنند تا چیزی برای بچه‌ها به ارث بگذارند یا وقتی در پیری نتوانند پول در بیاورند نیازهای خود را برآورده بکنند. هنگامی دولت تأمین این نیازها را به عهده بگیرد دیگر احتیاج به بیمه کردن باقی نمیماند. حضرت مسلم عود می نویسند اما کسانی که بعداً اومدن شروع به این حرف زدن که این منوط به رضایت پادشاه است که اگر بخواد چیزی به کسی بدهد یا ندهد و چون هنوز تعلیم اسلام به طور کامل رسوخ نشده بود، رایج نشده بود، آنها بار دیگر به روش قیصر و کسری مایل گشتند. کارهایشان که قبل پیشه کرده بودند بار دیگر رایج گشتند. درباره باب تدارک غذا و لباس از طرف دولت اسلامی برای هر فرد حضرت مسلم عود می افزایند. وقتی اموال آن دولت اسلامی گشتند دولت برای هر شخصی تدارک غذا و لباس را دید. چنانچه گفتم هنگامی که در عصر حضرت عمر نظام به تکامل رسید بر وفق تعلیم اسلامی مسئولیت تهیه کردن و
کردن خوراک و لباس هر فرد بشر به عهده دولت بود و دولت این فرض را با مسئولیت کامل ایفا می‌کرد. حضرت عمر برای برآوردن این هدف روش سرشماری را ایجاد نمود و دفترها را تهیه کرد که در آنها اسامی تمام افراد مندرج بودند. نویسندگان اروپایی نیز می‌پذیرند، چنان که قبلا تعریف کردم، که اولین سرشماری را حضرت عمر کردن و وی روش آماده سازی دفترات را ایجاد کرد. محرک این سرشماری این بود که برای هر فرد غذا و لباس مهیا بشود و برای دولت این امر الزامی بود که بابت تعداد افراد کشور آگاه باشد. امروز این گفته می شود که روسیه شوروی برای مستمندان غذا و لباس را مهیا ساخته. در دیگه اسلام اولین کسی بود که این نوع سیستم اقتصادی را آغاز کرده بود و در عصر حضرت عمر اسامی افراد هر روستا و شهر در دفاتر نوشته می شدند. نام هر شخص و همسرش و بچه هایش و تعدادشان نوشته می شد. علاوه بر این هر شخص مقدار غذا را تعیین کرده بود تا هر کس خواه زیاد میخورد یا کم میخورد باید زندگی را به سر ببرد و چیب که خواهش و خواسته های و اشتهای خود بتواند بخورد. در کتاب های تاریخ نقل شده است که حضرت عمر تصمیماتی که در ابتدا گرفت در آن حق که بچه های شیرخوار کوتاهی سازده شد و هنگامی که مادرها بچه ها را از شیر باز می گرفتند، دولت به بچه ها در صورت فرام کردن غله و غیره کمک میکرد. چنانکه در خطبه قبلی تعریف کرده بودم که شبیه حضرت عمر گشت میزد تا از اوضاع مردم مطلع بشود. حتی از وقتی از یک چادر صدای گریستن یک بچه به گوش وی رسید، حضرت عمر همانجا ایستاد. بچه داشت گریه میکرد و مادرش وی را آرام میکرد تا بخوابد. وقتی این امر طول کشید، حضرت عمر وارد چادر شد و به زن گفت که چرا به بچه شیر نمیدهی؟ او از مدت طولانی گریه میکند. آن زن حضرت عمر را نشناخت و وی را مرد گمان کرد. پاسخ داد که نمیدانی که عمر تصمیم گرفته است که به بچه شیرخوار غذا داده نشود. ما تنگ دست هستیم و زندگی را با سختی به سر میبریم. ما این بچه را از شیر گرفتیم تا بتواند از بیت المال غله را به دست بیاورد. الان بگذارید گریه بکند. به جان عمر که این قانون را وضع کرده. حضرت عمر همین لحظه به خانه برگشت و در بین راه در حالت غم مدام میگفت عمر نمیداند طبق این قانون چند تا بچه مانع خوردن شیر مادر شدند و این قانون نسل‌هایی را ضعیف و ناتوان کرد و در حال تکرار همین جمله را به انبارخانه وارد شدند و گونی آرد را بر پشت حمل کرده. شخصی گفت بدهید من حمل میکنم. حضرت عمر گفت این اشتباه از من بود، الان لازم است که جبرانش کنم. چنانچه اون گونی به خانه رساند و روز آینده دستور داد همون روزی که به بچه به دنیا بیاید همون روز برایش غله تعیین شود، چون مادرش که شیرش میدهد بیشتر به غذا نیاز دارد. سپس حضرت مسلم موعود بیان میکنند فقط اسلام است که مقررات اسلامی تعیین کرده است. طبق که دستورات اسلام مسئولیت اسکان و لباس هر مسلمانان بر عهده دولت است و اسلام از همه اول این اصول را متعین کرده است. الان دولت‌های دیگر هم تقلب می‌کنند ولی به طور کامل نه. امروزها بیمه می‌کنند و حقوق بازنشستگی داده می‌شود، ولی در جوانی و پیری در هر دو حالت مسئولیت غذا و لباس بر عهده دولت است. این مقررات قبل از اسلام هیچ مذهبی ارائه نکرده است. سرشماری‌های دولت‌های دنیاوی به خاطر همین به عمل می‌آیند تا از مردم مالیات گرفته شود یا برای استخدام ارتش اطلاعات داشته باشند و به وقت نیاز چند تا نوجوان برای ارتش دارند. ولی دولت اسلامی اول از همه مردم شماری کرد و در دوره حضرت عمر صورت گرفت. به خاطر همین انجام داده شد که به تمام مردم غذا و لباس فراهم شود، نه به خاطر این که مالیات گرفته شود یا آمار داشته باشند که به وقت نیاز چند تا نوجوانان برای ارتش دارند. ولی اون سرشماری فقط به خاطر این بود که به هر فردی غذا و لباس فراهم شود.
در این شکی نیست که یک مردم شماری در زمان رسول کریم صلی الله علیه و سلم انجام داده شد، ولی اون زمان هنوز مسلمانان اقتدار نداشتند. به خاطر این هدف مردم شماری فقط به دست آوردن تعداد مسلمانان بود و اولین مردم شماری در دولت اسلامی در دوره حضرت عمر صورت گرفت و به خاطر این صورت گرفت که به هر فرد غذا و لباس فراهم شود. این چقدر امر مهم است که موجب برقراری امنیت در تمام دنیا است. فقط با گفتن این که درخواست بدهید ملاحظه می شود پاسخ این چنین غیرت هیچ انسانی تحمل نمی کند که درخواستات تلبیده شوند و بررسی شود. به خاطر این اسلام قانونی تعیین کرده است که مسئولیت غذا و لباس بر عهده دولت است و این به هر فقیری و ثروتمندی داده می شود و چه میلیونری هم باشد و آن هم به کسی دیگر بدهد تا هیچ کس احساس نکند که وی را حقیر شمرده‌اند. چیزی که به ثروتمند عطا می شود اگر ثروتمند تقوا را پیشه کند از آن چیزی به نیازمندها منتقل کند به جای اینکه از این استفاده بکند. در دوره حضرت عمر کشور را به شکل استانها تقسیم کرده شد. حضرت عمر در 20 هجری 8 کشور را به شکل 8 استان تقسیم کرد تا با راحتی کارهای دولتی اداره شوند. 8 استان بدین قرارند: یک مکه، 2 مدینه، 3 شام، 4 جزیره، 5 بصره، 6 کوفه، 7 مصر، 8 فلسطین. سپس نظام شورا در زمان حضرت عمر جاری شد و همیشه در 2 گروه یعنی اعضای مهاجرین و انصار شرکت می‌کردند. انصار هم در 2 گروه تقسیم بودند یعنی اوس و خزرج. چنانچه شمولیت هر دو خانواده در مجلس شورا لازم بود. در این مجلس شورا حضرت عثمان، حضرت علی، حضرت عبدالرحمن بن عوف، حضرت معاذ بن جبل، حضرت ابی بن کعب، حضرت زید بن ثابت شامل بودند. روش برگزاری مجلس این بود که اولا یک منادی اعلام می‌کرد که الصلاة جامع، یعنی تمام افراد برای نماز جمع می‌شدند. شوند وقتی مردم جمع شدند حضرت عمر به مسجد نبوی رفته 2 رکعت نماز می‌خواندند. بعد از نماز بر منبر خطاب می‌کرد و مسئله ها را در میان گذاشته می‌شد. بر این موضوع بحث می‌شد. اجلاس مهاجرین و انصار برگزار می‌شد و اتفاق رأی به نتیجه رسیده می‌شدند. حقوق ارتش، ترتیب دفتر، استخدام کارمندان، آزادی تجارت با غیر اقوام و تشخیص محصول بر آن، هر معامله در شورا بر رأی حل می شد. اجلاس مجلس شورا بیشتر بر نیازهای ضروری برگزار می شد. به جز این یک مجلس دیگر بود در آن اکثر به کارها و نیازهای روزانه گفتگو می شد. این مجلس همیشه در مسجد نبوی برگزار می شد و فقط مهاجرین صحابه در این شریک می شدند. اخبار استانها و می رسیدند. حضرت عمر در این مجلس بیان مناطق روزانه به دربار می کرد و اگر مسئله مورد بحث پیش می اومد از مردم رأی گرفته می شد. به جز اعضای مجلس شورا افراد عادی هم در امورهای انتظامی اجازه رأی داشتند. مسئولان استانها و منطقه ها بر رأی مردم انتخاب می شدند، بلکه بعضی اوقات روش انتخاب عمل می آمد. وقتی در کوفه، بصره و شام کارمندان مالیات استخدام می شد، حضرت عمر در هر 3 استان کارکنان را فرستادند تا مردم آن منطقه طبق پسندید و خواسته خود شخصی انتخاب کنند که در رأی آنها از همه امانتدار و شایسته باشد. برای استخدام کارکنان چطور راهنمایی می‌کردند و کدام هدایات و نصایح می‌دادند حضرت عمر درباره این نوشته‌اند: برای مسئولیت‌های مهم مسئولان در شورا استخدام می‌شدند. وقتی تمام اعضای شورا بر شخص اتفاق می‌کردند آن شخص انتخاب می‌شد. بعضی اوقات به مسئولان
استانها و منطقه ها دستور داده می شد که شخصی شایسته را انتخاب کرده بفرستند. چنانچه حضرت عمر همین افراد منتخب را مسئول تعیین می کرد. حضرت عمر حقوقهای مسئولان زیاد مقرر کرده بود و در این امر حکمت مستتر بود تا مسئولان با امانتداری مسئولیت‌های خود را ایفا کنند و هیچ حریص دنیاوی نداشته باشند. حضرت عمر به مسئولان نصیحت می کرد که به خاطر بسپارید که شما مردم را حاکم و سختگیر انتخاب کرده نفرستادید، بلکه امام تعیین کرده فرستاده تا مردم از شما پیروی کنند. نیازهای مردم را ادا کنید، نباید اذیتشان کرده تا رسوا شوند، نباید مجازات شوند، بلکه حقوقشان ادا کنید. نباید از کسی بیشتر از حد تعریف کرده و دوچار فتنه ها شوند. نباید برای ایشان درها ببندید، مبادا اشخاص مقتدر ضعیف را اذیت کنند. نباید خود را بر کسی اولویت ترجیح داد که این کار برایشان ظلم است. شخصی که مسئول انتخاب می شد ازش عهد گرفته می شد که وی بر اسب ترکی سوار نخواهد شد، لباسای باریک نخواهد پوشید، وی آرد نمی خواهد، وی محافظ استخدام نمی کنند و برای نیازمندان همیشه با در رباس می گذارد. این هدایات برای تمام مسئولان خوانده می شد. بعد از تعیین مسئولان درباره ثروت و مال ایشان بررسی می شد. اگر در وضعیت مالی مسئول پیشرفت‌های فوق‌العاده مشاهده می‌شد و مسئولان نمی‌توانستند درباره مال پاسخ بدهند، بازپرس می‌شدند و مال زاید در بیت المال جمع می‌شد. برای کارکنان اجباری بود که بر موقع حج حاضر شوند و اونجا دادگاه عمومی انعقاد می‌شد. اگر کسی از کارکنان شکایت داشت، لاسه برطرف می‌شد. شکایت‌های کارکنان مطرح می‌شد و برای بررسی این شکایت‌ها یک شعبه جداگانه بود که در آن اصحاب بزرگ برای تحقیقات فرستاده می‌شدند و اگر شکایت درست ثابت می‌شد از کارکنان بازجویی می‌شد. حضرت مسلم عود درباره شکایت کارکنان واکنش حضرت عمر بیان می‌کنند و می‌نویسند رویدادی درباره حضرت عمر است که مردم کوفه آدم‌های سرکش بودند و همیشه درباره مسئولان خود شکایت و گله می‌کردند و فلان قاضی این گونه است و فلانی این نقص دارد و فلانی این نقص دارد. حضرت عمر با شنیدن شکایت‌ها مسئولان را تبدیل می‌کردند و مسئولان دیگر مقرر می‌کردند و می‌فرستادند و مسئولان دیگر را تعیین کرده می‌فرستادند. بعضی مردم به حضرت عمر گفتند که این روش درستی نیست، این گونه مسئولان تبدیل می‌شوند، آنها همواره شکایت و گله می‌کنند. حضرت عمر گفت من مسئولان را همیشه تبدیل می‌کنم تا اهالیان خودشان خسته بشوند. وقتی تا مدتی از جانب کوفه شکایت دریافت می‌شدند، حضرت عمر گفت الان و من مسئولی ارسال خواهم کرد که اصلاحشان می‌کند. این والی یک نوجوان 19 سالش بود که حضرت عمر برای اصلاح فرستاد و یک نوجوان 19 سالش بود، اسمش عبدالرحمن بن ابی لیلا بود. وقتی به اهالیان کوفه معلوم شد که پسر 19 ساله به عنوان والی فرستاده شده است، آنها گفتند بیایید با هم تمسخر کنیم. اهالیان کوفه از اول شیطان و شرور بودند. آنها افراد سن بزرگ 70 و 80 و 90 ساله جبه پوشان را جمع کردند و تصمیم گرفتند که با این افراد بزرگ و پیر شهر برای پیشواز عبدالرحمن برویم و از شوخی سوال میکنیم که چند سال است و ازش درباره سنش بپرسیم. وقتی پاسخ میدهد میخندیم و ریشخند میکنیم که پسر بچه والی ما تعیین شده. چنانچه طبق همین برنامه 2-3 کیلومتر از شهر برای پیشوازش بیرون آمدن و از آنجا حضرت عبدالرحمن بر خر سوار شده رسیدند. تمام افرادی که به صف بسته ایستادن و صف اول صف سردارهای کنسال بود. وقتی عبدالرحمن بن ابی لیلا نزدیک رسید، آنها پرسیدند که آیا شما والی ما تعیین شده اید و عبدالرحمن اسم شماست؟ و گفت بله. و یکی از مرد کنسال جلو آمد و گفت سن جناب عبدالرحمن گفت سن من
شما می توانید سن من از این تعیین بکنید که وقتی رسول کریم صلی الله علیه و سلم اسامه بن زید را با 10,000 لشکر سردار مقرر کرده روانه کردن و ابو بکر و عمر هم شریک آن بودند. آن موقع سنی که اسامه بن زید داشت من 1 سال بزرگتر از آن هستم. به محض شنیدن این ساکت شدن و عقب رفتن و شرمنده شدن و عقب رفتند و به یک دیگر گفتند تا وقتی که این پسر اینجاست هوشیار باشید و حرف نزنید وگرنه پوستتان میکند. چنانچه تا مدت درازی والی بود و اهلیان کوفه نتوانستند جلوی شر بزنند و الان نظام محاصل. حضرت عمر بعد از فتح عراق و شام در مورد نظام خراج توجه خاصی کرد و زمین‌ها که پادشاهان و ساکنان محلی به زور گرفته و به درباری‌ها و امرا داده بودند به ساکنان محلی پس داد و با این دستور دادن که عرب‌هایی در این کشورها گسترش یافته‌اند کشاورزی نخواهند کرد. یعنی عرب‌ها کشاورزی نخواهند کرد و در این دستور سود پنهانی این بود که در مورد کشاورزی آن تجربه و آگاهی که اهالیان بومی داشتند عرب‌ها از این نبلد بودند. هر منطقه روش کشاورزی خودش را دارد. به خاطر این دستور داده شد که افرادی که از بین آمده اند آنها کشاورزی نخواهند کرد بلکه کشاورزی افراد بومی میکنند. قبل از این خراج جبران از مردم گرفته میشد. حضرت عمر قوانین خراج مرتب کرده در روش دریافت خراج سهولت پیدا کرد و چند تا قوانین اضافه کرد. مراقب ذمی ها بود و بر موقع دریافت خراج همیشه پرسجو میکرد و حق کسی که حق کسی خورده نشد. ذمی ها که مسیحیان پارسی بودند از آنها رأی گرفته میشد و رأیشان را اولویت داده میشد. پیشرفت در زمینه کشاورزی حضرت عمر فرمود کسی که این زمین‌های بی ثمر و خشک را آباد می‌کند صاحبش می‌شود. به خاطر همین مدت 3 ساله برایش تعیین شد. رودخانه ساخته شد، محکمه آب تأسیس شد که کار آمادگی طلاب را هم انجام میداد تا از این کشاورزی جدت بگیرد. این چند تا امور کارها بودند که من بیان کردم و ذکر حضرت عمر ادامه دارد. انشاءالله آینده بیان خواهم کرد. امروز میخواهم یک اعلام بکنم که سایت دایره المعارف احمدیه ساخته شده است که امروز راه اندازی می شود. شعبه مرکزی بایگانی و مرکز تحقیقات این را ساختند. آنها مدتی پیش بر این سایت کار را آغاز کردند. به فضل خدا الان این وبسایت برای افراد جماعتی به صورت آنلاین جاری می شود. الان لینک وبسایت www.ahmadipedia.org است و برای عموم میسر است و یک موتور جستجو به شکل صفحه نخست برای جستجوی موضوع باز می شود. این بی‌نهایت ساده و آسان ترتیب داده شده است. اطلاعات ابتدایی درباره کتب جماعت، شخصیات و رویداد، عقاید و ساختمان ها میسرند. با هر ورودی لینک وبسایت وابسته ویدیو و روزنامه ها و مضامین برگزاری شده‌اند تا اطلاعات مفصل از این ذرایع فراهم شوند. برای اطلاعات بیشتر سهولت است که به وبگاه‌هایی که دیگر کاربران رسایی پیدا می کنند و از تمام روزنامه ها و مجله ها استفاده می برند. در تمام دنیا افراد اطلاعات مفید دارند که هیچ جا ثبت نشده است. بر وبسایت احمدی پیدیا گزینه کانتریبیوت هم داده شده است. جایی برای هر موضوعی اطلاعات خود یا شواهد یا مدارک خود فراهم می کنند. این نیست که خودشان بارگذاری کنند بلکه به مدیریت وبسایت فراهم می کنند. این مواد فراهم شده را بعد از بررسی و تصدیق به گزینه وابسته بارگذاری می شود. همینطور این وبسایت با کمک تمام افراد جماعت پروژه‌ای پایدار است.
و انشاءالله برای هر احمدی مفید خواهد بود. اگر کسی نتوانست مواد لازم را از سایت بگیرد و تیم مدیریت احمدیپیدیا بنویسد، اینها مواد لازم فراهم می کنند. اگرچه تمام اطلاعات تایید شده اند، ولی اگر کاربری مدارک و اطلاعات برعکس داشته باشد و اگر این مدارک ارائه دهد، بعد از تحقیق تاریخ جماعت را به روش درست محفوظ می شود. برای آمادگی این وبسایت تمام مراحل تکنیکی شعبه مرکزی فناوری و اطلاعات به نحو احسن انجام داده است و شعبه فناوری اطلاعات خیلی زحمت کشیده اند که به جز کارکنان مستقل، کارکنان داوطلب هم شریکند. برای فراهمی مواد مربیان شعبه مرکزی بایگانی با زحمت کار کردند و برای به دست یابی مواد و از ترجمه اردو و بارگذاری در تمام کارها بی نهایت زحمت کشیدند. این تمام که برای این وبسایت کار کردند، خداوند متعال به تمام اجر بدهد و امروز انشاءالله بعد از نماز جمعه من افتتاح میکنم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.